یه مبحثی بود تو ویلاسازی یا ساخت و ساز تو استان مازندران واسهتون بگم. عرضم به حضورتون، حالا این بنده خدا دوست عزیز ما داره که زحمت میکشه سوء تفاهم نشه واسش. مازندران کارگر اصلا یه داستان دیگه ای داره. شما هر کاری بکنی ساعت 3 که میشه کار تموم. شما بگو آقا من خواهش میکنم یه 10 دقیقه 20 دقیقه تموم میشه. به خاطر همین یه بحث هزینه است، یه بحث تایم وقتیه. خیلی ها تو تهران دارن میسازن، کارگر ساعت 7 صبح 7 صبح مشغول میشه تا ساعت 5 تا 6 غروب. عرف و روال اینجوریه. اینجا شما کارگر پیدا کردن یه موزل داری، یا فصل کشاورزی میشه کارگر بعد پیدا میشه، بهش میگم موقع نشا.